بینندگان عزیز، ملت شریف ایران، عملیات موفق موشکی سپاه در پاسخ به تجاوز آمریکا و ایستادگی و همبستگی مثال زدنی مردم عزیزمان در دفاع از سرزمین آتش بس را به دشمن تحمیل کرد. شب گذشته تنها ساعتی پس از حمله موشکی موفق سپاه به پایگاه العدید آمریکا در قطر، ترامپ در ادعای التماسگونه خواستار آغاز آتش بس در جنگ تحمیلی دشمن صهیونی علیه کشورمان شد. این درخواست ترامپ بلافاصله پس از پاسخ موفق دیشب سپاه به حمله آمریکا به تأسیسات هسته‌ای کشورمان مطرح شد. در حمله موفق موشکی دیشب، پایگاه العدید آمریکا در قطر در هم کوبیده شد. همچنین درخواست ترامپ برای برقراری آتش بس پس از آن مطرح شده که در روزهای اخیر آسیب پذیری مراکز حساس دشمن صهیونی در برابر موشک‌های پیشرفته ایران به شدت افزایش یافته است. ادعای التماسگونه و عاجزانه برقراری آتش بس توسط ترامپ همچنین پس از 11 روز مقاومت تاریخی و جانانه ملت سرافراز ایران و همبستگی بی‌نظیر همه ایرانیان در دفاع از ایران در برابر تجاوز خارجی بود که نیات و اهداف شوم دشمن را ناکام کرد. وزیر امور خارجه بامداد امروز اعلام کرد اگر حملات دشمن صهیونی از ساعت 4 صبح متوقف شود، حملات ما هم متوقف می شود. آقای عراقچی در پیام خود در فضای مجازی که ساعت 4:16 منتشر شده اعلام کرده است همان گونه که مکرراً گفته ایم این رژیم اسرائیل بود که جنگ را آغاز کرد، نه ما. در حال حاضر توافقی در موضوع آتش بس یا توقف عملیات وجود ندارد. با این حال به شرط آنکه رژیم اسرائیل تهاجم غیرقانونی خود علیه مردم ایران را تا ساعت 4 صبح امروز متوقف کند، ما نیز قصدی برای ادامه پاسخ نداریم. وزیر امور خارجه تصریح کرده است تصمیم نهایی در خصوص توقف عملیات نظامی از سوی ما متعاقباً اتخاذ خواهد شد. آقای عراقچی همچنین در مطلب دیگری که در فضای مجازی منتشر کرده ضمن قدردانی از نیروهای مسلح به خاطر پاسخ به دشمن تا آخرین لحظه گفته است عملیات نظامی نیروهای مسلح قدرتمند ما برای مجازات اسرائیل تا آخرین دقیقه در ساعت 4 صبح ادامه یافت. وزیر امور خارجه افزوده است همراه با همه ایرانیان من از نیروهای مسلح کشور که آماده دفاع از کشور عزیزمان تا آخرین قطره خون بودند و به هر حمله دشمن تا آخرین دقیقه پاسخ دادند قدردانی می کنم. مردم عزیز ایران، در برابر ایستادگی و مقاومت جانانه شما مردم سرافراز و غیور و رشادت مثال زدنی نیروهای مسلح به ویژه دلاور مردان سپاه پاسداران و غیور مردان پدافند هوایی ارتش که آتش بس را به دشمن وحشی و جنایتکار تحمیل کرد باید سر تعظیم فرود آورد. این سربلندی و افتخار گوارایتان باد. فعلا عرضت إيران استثمار 4 تريليون أكثر. أيوه، يعني إذا تم الاتفاق ممكن. والرئيس الإيراني أعلن قال الإمام الخامنئي والحكومة موافقون على أن تأتي الولايات المتحدة الأمريكية في الاستثمار، الشركات الأمريكية للاستثمار في داخل إيران بشرط الحفاظ على الأمن القومي الإيراني، أن لا تضر الأمن القومي.
هذه يحتاج إلى شروط طبعا. هذه هنا شلون أقدر أنقلها للناس؟ من أقول هنا أمريكا الشيطان الأكبر، ومن جانب أقول أنا مستعد أنه أتعامل وياهم اقتصاديا واستثمارات وغيرها. ما راح يصير عند الناس نوع من الاستغراب أنه أنا شلون دا أتعامل له؟ أنا أتعامل ببراغماتية. لا، وإن جنحوا للسلم فانجح لهم. خلاص، الشيطان الأكبر والموت لأمريكا للاستبداد والاستكبار في تعاملها. عندما تتراجع وتعدل من سياساتها وتأتي بندية معك وأنت تريد تأخذ حقك، هذا حقك، هذا في أن تأخذ استثمار، في أن تشتري وتبيع وتحول أموال، هاي حقوق البلدان المستقلة. الأمريكان تطاولوا على هذه الحقوق لفترات، إذا تراجعوا وتنازلوا وعدلوا من سياساتهم، إذن إيران لا تريد حرب، لا تريد أن يعني تعارك الناس في أو الدول بصورة مستمرة لأسباب يعني غير منطقية. ما دامت هذه السياسات الشيطانية والاستكبارية مستمرة، المواجهة مستمرة.